یا حسین. آیت الله العظمی سید علی حسینی خامنه‌ای در راه یا حسین. اصلا نمیشه باورم که دیگه نیستی بینمون، قصه یکی دوتا که نیست، تو رو گرفتن ازمون، تو رو گرفتن، تو رو گرفتن ازمون. سخت تحمل غمت وقت خدا حافظیه، ما نمیدونیم به خدا رسم ودا با تو چیه، رسم ودا با تو چیه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا، بل أحياء عند ربهم يرزقون. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا، بل أحياء عند ربهم يرزقون. صدق الله العظيم.